توی این ویدیو قرار با هم دیگه ساختن مگنت سرامیکی رو یاد بگیریم، اونم بدون نیاز به کوره. سلام، من بهنازم و اینجا کانال بهوارته که توش کلی آموزش‌های ترفندهای خلاقانه همراه با نقاشی و ایده های سرامیکی داره. اگه دوست داشتین میتونید سابسکرایب کنین. کاری که امروز میخوایم با هم بسازیم مگنت ها و پیکسل های سرامیکیه که شما میتونید با استفاده از خمیر مجسمه هوا خشک بسازین بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه و یکی از راحت ترین و آسون ترین تجربه هایی که میتونید داشته باشین. بریم شروع کنیم ببینیم برای امروز باید چه متریالی داشته باشیم. اولین کاری که میکنین اینه که در واقع اون چیزی که میخواین، کاراکتری که میخواین تصویرسازی بکنین و مگنت یا پیکسلش رو بسازین، روی کاغذ بیاین با در واقع مدادتون یک پیش زمینه و یه اتودی ازش بزنین که بهتون کمک میکنه که هم در واقع تصویرسازیشو بکنین. توی انواع مختلف کاراکترها میتونین تصویرسازیشو انجام بدین و اونی که مورد از سلیقتون هست رو انتخاب کنین که پیاده کنین روی کارتون. در واقع این میشه الگوی نمونه یکی از کارهای ما که از طریق این طرحمون رو روی خمیر انتقال میدیم که وقتی خواستیم برش بزنیم کارمون راحت تر باشه. به صورت کلی اتود زدن به شما این امکان رو میده که در واقع ذهنتون رو بیشتر درگیر موضوع بکنین و توی زاویه های مختلف، توی کاراکترهای مختلف بتونین راجع به یه موضوع تصویرسازی های متفاوت انجام بدین که هم خلاقیتتون رو به چالش میکشه و هم باعث میشه که بیشتر فکر کنین که چی کار کنین که کار جذابتری ارائه بدین. میتونین در این راستا از پینترست هم کمک بگیرین. بعد میان کارتون رو در واقع یه پارچه پهن میکنین و خمیر مجسمه‌ای که دارین رو شروع میکنین به ورز دادن. اینکه چه خمیر مجسمه‌ای تهیه کنین معرفیاشو من توی ویدیوهای قبلی بهتون توضیح دادم. توی این جلسه من از کوهنور استفاده میکنم و این بافتی هم که میبینین الان این خمیر داره به خاطر پودر قهوه‌ای که توی جلسه قبلی کار کردیم، وگرنه رنگ خودش سفیده و این اضافه اومده بود و من تصمیم گرفتم باهاش یه مگنت‌های خیلی ریزی بسازم. کاری که اول می‌کنین اینه که خمیرتون رو با یه کوچولو آب ورز میدین. به این صورت که می‌بینین باید این کار رو انجام بدین و ورز بدین تا بافت خمیرتون یک دست بشه و ترک‌های روش از بین بره، هوای بینش هم خارج بشه. تقریباً 10 دقیقه لازمه که این کار رو انجام بدین. حالا من ویدیو رو کوتاه‌تر می‌کنم. حالا شما لازم دارین که با وردنه یا هر چیزی که شبیه به وردنه توی خونه دارین سطح خمیرتون رو صاف و پهن کنین و در واقع قطرش باید حداقل نیم سانت باشه. اگه بتونین بزرگتر کار کنین هم خوبه، اما اگر که خمیرتون کم هست یا میخواین یه کار کوچیک و سبک و باریک و ظریف بسازین حداقل نیم سانت در نظر بگیرین و اینو هم در نظر بگیرین هر نوع مگنت، پیکسل یا هر زیورالاتی که میسازین وقتی که خشک بشه چند سایز کوچیک‌تر میشه و نسبت به این قضیه کاراتون رو پیش ببرین. من میام اول با یه سوزن ته‌گرد یه دورگیری روی این گربه‌ای که دارم انجام میدم و این فشار دستی که من به واسطه سوزن یا همون سنجاق روی خمیر ایجاد میکنم باعث میشه طرح من منتقل بشه روی خمیرم و این کارم رو راحت تر میکنه برای اینکه بعداً بخوام دورگیریشو بکنم و برشش بدم. در واقع از این روش انتقال طرح، من از این روش برای انتقال طرح هم استفاده میکنم و دلیل اینکه از سنجاق استفاده میکنیم توی این مرحله اینه که چون این کارهای کوچیکی هستن و ظرافت دارن شاید ابزاراتون یه مقداری ضخیم باشه واسه این کار و بهتره که از یه سوزن استفاده کنیم. میتونید سنجاق قفلیاتون رو بردارین و صاف کنین با استفاده از اونها انجام بدین یا اگه راحت هستین مثل من با سنجاق معمولی این کار بکنین.
اینو اینجا بهتون بگم که بافت خمیر کوهنور یه بافتی داره که خیلی سریع ترک میخوره و برای برش دادن این کارهای ظریف خیلی اذیت میکنه. همونطور که میبینین دوندون میشه و ترکای ریز میخوره وقتی من برش میدم. خب شما اگر از خمیر داس یا دازن استفاده کنین این مشکل رو خیلی کمتر داره و این اذیت رو کمتر میشین. ولی با کوهنور اگر مثل من کار بکنین این ترکایی که میخوره طبیعیه. بعدش باید با یه کوچولو آب ترکا رو بگین که تو مرحله بعدی بهتون نشون میدم. توی این مرحله کافیه با یک مقدار آب و با حرکت دستتون این ترک‌های ریزی که دور تا دور برش به واسطه برشی که ایجاد کردین ایجاد شده از بین بره و دور تا دورش رو نرمتر و تمیزتر بکنین. نیازی نیست از ابزار خاصی استفاده کنین، میتونین با دستتون این کار رو انجام بدین تا یک کار تمیزی بشه و حواستون باشه که پشت کارتون هم حتما بهش دقت بکنین که همینطوری تمیز و یک دست باشه. توی این مرحله میتونین هر نوع بافت و فرو رفتگی روی کارتون ایجاد بکنین. مثلا پنجره خونه ها یا فانوس دریایی اگر میسازین میتونین با استفاده از ابزارتون براشی فرو رفتگی ایجاد بکنین، سوراخش بکنین یا خالیش کنین با ابزار کاهنده‌تون. من یه دونه قاب فرنز هم ساختم که با یه سری ابزارهای کاهنده برشش دادم و بهش بافت دادم. بعد از یک روز کار شما برای سنباده زدن آماده است. اول از همه یه دور سنباده میزنین که کارتون تمیزتر بشه، به خصوص پشت کارتون که ممکنه کثیف باشه. بعد شروع می‌کنیم به نقاشی با رنگ اکریلیک. میتونین یه زمینه کارتون رو اول یه رنگ سفید بزنین که زیرسازی بشه و بعد بیاین روش نقاشی کنین. البته لزومی نداره، میتونین مستقیم روش نقاشی بکنین. به صورت کلی اگه دوست دارین تکنیک نقاشی روی سفال و سرامیک رو یاد بگیرین که با اکریلیک چجوری با چه تکنیکایی میتونین روی کاراتون نقاشیای جذابتری بکنین که حجم داشته باشه، به خصوص اگه بخواین پورتره کار کنین، من توی در واقع پیجم دوره‌های آموزشی برگزار میکنم. میتونین تو اون دوره‌ها شرکت کنین که نقاشی روی سفال رو با اکریلیک رو کامل یاد بگیرین. اینجا برای گربه از دو رنگ نارنجی و قرمز به صورت در واقع هایلایتی استفاده میکنم و یه قسمت‌هایی رو قرمز بیشتر میذارم تا فرم در واقع ترکیب رنگش بیشتر باشه و سایه روشن بیشتری بخوره و حجمش رو هم بیشتر بکنم و این باعث میشه که نارنجی من نارنجی خیلی جذابتر و پررنگتری بشه. چند دست این کار رو انجام بدین تا رنگتون به پوشانندگی که میخواین برسه.
اینجا بهتون بگم که اگه دوست داشته باشین همین تکنیک رو باهاش زیورالات بسازین، من توی یکی از جلسه های قبلی پلیلیست سفالگری با دست زیورالات رو بهتون آموزش دادم. لینکش رو بالا براتون میذارم، اگه دوست داشتین میتونین روش کلیک کنین و ساخت زیورالات رو هم با همین تکنیک یاد بگیرین. وقتی نقاشی کارتون تموم شد، یه لایه بعد بهش اسپری وارنیش بزنین یا کیلر بزنین. اگه تا اینجا ویدیو براتون مفید بود، یادت نره سابسکرایب کنی، چنل و زنگولش رو روشن کنی و بر من یه کامنت بذاری تا ببینم آموزش‌ها براتون تا اینجا مفید بوده یا نه. اگر ایده دارین که دوست دارین حتما آموزشش رو یاد بگین ولی براتون سخت بوده تا الان، توی پیج اینستاگرام من میتونین دایرکت بزنین و از من بپرسین یا برای من عکس اون کار رو بفرستین که من آموزشش رو بذارم و اینجا براتون بسازمش. برای اینکه بخواین کاراتون رو مگنتش بکنین، میتونین از این آهنرباها تهیه کنین. وقتی وارنیش زدین میتونین از لوازم تحریری ها یا خرازی ها آهنربا یا از اون گیره های پیکسل تهیه کنین. من تصمیم گرفتم این 4 تا کار آهنربا بشه. یه مدل آهنربا به این صورت گرفتم و یه چسب همه کاره رازی گرفتم ولی اصلا مناسب نبود و بعدش مجبور شدم با چسب آهن بچسبونمش. حالا یا چسب 1 2 3 بزنین شما یا همون چسب آهن رو تهیه کنین. اگر هم بتونین از اون آهنرباهای دایره‌ای تهیه کنین خیلی بهتر و راحت تر از اینها هست. یکم استفاده این آهنربایی که استفاده من کردم یکم سخت بود ولی بازم قابل قبول بود و کیفیتش خوب بود، سبک بود. برای این نوع کار کوچیک کاربردش خوبه. اما یه کارتون سنگین بود حتما از اون دایره‌ای ها باید بگیرین. این به این صورت که می‌بینین سطح راهش رو باید بچسبونین و اون یکی سطحش آهنربا داره. من اول از این چسب رازی استفاده کردم اما اصلا راضی نبودم و بعد از 2-3 دقیقه بود که کاملا کنده شد و رنگ روی کارم رو هم کند. پس اصلا از این چسب استفاده نکنین. همون چسبای 1 2 3 2 قلو اینا خیلی بهترن یا چسب آهن تهیه کنین. این چسب رازی آهنه که بالاخره با این چسبوندمش. طریقه روشش هم به این صورته که 2 تا سطح کارتون رو اول چسب میزنین، بعد میذارین خوش میشه و بعد با فشار دستتون باید اینو بهش بچسبونین. این فشار دست خیلی مهمه. چند دقیقه باید دستتون رو به این صورت روش فشار بدین تا کامل بچسبه. این شد نتیجه کارهای امروز. میتونین با این ایده زیورالات، اکسسوری، پیکسل یا مگنت بسازین. امیدوارم براتون مفید باشه و یادتون نره که حمایتتون باعث میشه که من انگیزه بگیرم برای ادامه دادن. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.